بی‌نیازی حقیقی چیست؟ در صحیح بخاری حدیث شماره 6446 و صحیح مسلم حدیث شماره 1051 ابو هریره رضی الله تعالی عنه روایت می کند که پیامبر صلی الله علیه و آله و سلم فرمودند: بی‌نیازی آن نیست که ثروت و مال شخص فراوان باشد، بلکه بی‌نیازی و ثروت حقیقی بی‌نیازی نفس از حرص ورزیدن بر فزونی مال و قناعت داشتن است.